به نام الله که بخشاینده و با رحمت است. اگر قرار بود قرآنی کوهها را به جنبش وادارد و زمین را از عظمت خود پاره پاره کند و مردگان را به سخن وادارد، جز این قرآن نبود. همه امور به دست خداست. آیا اهل ایمان نمی دانند که اگر خدا می خواست همه مردم را به اجبار هدایت می کرد؟ پیوسته به آنها که حقایق را انکار می کنند به خاطر عملکردشان مصائب سختی وارد می شود و یا این مصائب به نزدیکی خانه‌هایشان فرود می آید و این روند ادامه دارد تا زمانی که وعده الهی فرا رسد و خداوند هیچگاه از وعده خود تخلف نمی کند.